This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. درس ششم. عدد 14237. کلید تمرین 21. 1 تومان 10 ریال است. پس 123.5 تومان 1235 ریال می شود. 2. ماشینم را به مبلغ 112,000 تومان فروختم. ماشینش رو 75,300 تومان می فروشه. 3. انجیر را کیلویی 13.5 تومان می فروشند. بنابراین قیمت 59 کیلوی آن 7,965 ریال است. 4. 1 سال 365 روز و هر روز 24 ساعت است. بنابراین 1 سال 8760 ساعت می شود. 5. قیمت 14.5 کیلو برنج 1740 ریال است. 6. شما این مغازه را به مبلغ 154,700 تومان خریدید و بعد از 6 ماه آن را به 146,300 تومان فروختید. این معامله حدود 8,400 تومان برایتان ضرر داشته است. 7. علی این موتورسیکلت رو 31,975 ریال از من خرید و بعد از 2 هفته اون رو 35,735 ریال به حسن فروخت. توی این معامله چقدر سود داشته؟ 8. برادر من کارمند دولت است. حقوق او در ماه 7,423 تومان است. بنابراین درآمدش در سال 89,076 تومان می شود. 9. امسال 1987 میلادی و 1366 هجری شمسی است. 10. ببخشید آقا، این تلویزیون دست دوم رو چند می فروشی؟ 3,500 تومان یا کمتر؟ گذشته دور، بعید. رفته بودم. رفته بودی. رفته بود. رفته بودیم. رفته بودید. رفته بودند. نرفته بودم. نرفته بودی. نرفته بود. نرفته بودیم. نرفته بودید. نرفته بودند.